Servi. Macrofer Felipe. من میگم از شیطان دور دکتر مدنی چای دو چای دو چای نمانه اسکاپ کاپوچینو چای چای نبا چای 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 دو چای دو چای همه ممتاز هم در کیلوش هم از کمتر میشه 10 تومن ارزون‌تر من یک گرفته باشم خودمون توی شده نمی‌سازن خب کجا باید برسید؟ به نفع پاساژ ببینیم میتونه اینجا کارت داده باشه. آخ بابا چه کنم فرین دنیای موازی واقعا چیز داشتم پاسو میاد پاسو فکر کنم آره رفتی تا دستی یه وقتی سر ماستادا پاش کنم پاشان غذاخوری بابا همه مشکی پوش در رو مقدر زیر خاک ما بکنم محمد اخلاق نداره بنده نه میدونم من خودم الان 2 ماه یه بار تو بگیم
خلاص بابا ما چی Ana, sayan, mira. Ana, sayan. خانم که افتر مرز رو بدید یا خانم که افتر مرز رو بدید یا خانم که افتر مرز رو بدید تاکسی در بیاد تاکسی از بچه رو زهره به زهرم نگه بود